مسکن خوبان وطن، ملک خراسان وطن، افغانستان سرزمین، زادگاه مردان وطن. شمع شبستان توی باغ و گلستان توی قلب آسیا وطن، ریشه ایمان توی ای وطن من تو لذیذ و همشیرینی، ای وطن من ملک افغان سرزمینی، ای وطن من، ای وطن من در امنیت مطمئنی، ای وطن من حقا که نور الیقینی، ای وطن من حقا که نور الیقینی، ای وطن من، ای وطن من صخره‌هایت جاویدان همچو یاقوت و مرجان، صخره‌هایت جاویدان همچو یاقوت و مرجان. من بینازم ای وطن مرقد جمله خوبان، بر دلم آشنا وطن پاک و مصفا وطن. افغانستان سرزمین محبوب دلها وطن، افغانستان سرزمین محبوب دلها وطن. ای وطن من تو لذیذ و همشیرینی، ای وطن من ملک افغان سرزمینی، ای وطن من، ای وطن من در امنیت مطمئنی، ای وطن من حقا که نور الیقینی، ای وطن من حقا که نور الیقینی، ای وطن من، ای وطن من مهدی یاکان وطن، بزم چراغان وطن، نام تو ورد زبان، ای ملک خاقان وطن. مهدی یاکان وطن، بزم چراغان وطن، نام تو ورد زبان، ای ملک خاقان وطن. مصدر هر معرفت، منبع هر مملکت، در جان تو شور من سایبان و معدلت. مصدر هر معرفت، منبع هر مملکت، در جان تو شور من سایبان و معدلت. ای وطن من تو لذیذ و همشیرینی، ای وطن من ملک افغان سرزمینی، ای وطن من، ای وطن من در امنیت مطمئنی، ای وطن من حقا که نور الیقینی، ای وطن من حقا که نور الیقینی، ای وطن من، ای وطن من. عزیزان گرامی و سامعین محترم، این ترانه میهنی با آوازهای مثل هر یک مولانا غازی مدثر کندزی و شاعر مولانا مفتی استاد ابوالانصار قربانی فاریاب بی 070 85 32 448.